But this is what happens when we are having constant pressure to be the first with every news. And this is not a problem of journalism per se. It's a problem of the society. سلام به همه، خوش اومدید به ویدیوی امروز. اتفاقی که شاید میتونم بگم توی این چند سال اخیر ندیده بودیم. یک خبر فیک بیت کوین رو به $30,000 رسوند. با هم دیگه اتفاقاتی که حول و حوش این خبر افتاده بررسی میکنیم. در ادامه چند تا خبر آلت کوینی و طبق معمول یه چارت مهم از بیت کوین رو بررسی میکنیم، ببینیم چه خبره اونجا. ادامه ویدیو رو همراه من باشید و لایک و سابسکرایب و کامنت هم یادتون نره. مهران هستم، خیلی خوش اومدید به ویدیو و آپدیت امروز. بیت کوین بالای $28,000، اتفاق خوبی که منتظرش بودیم. لااقل توی ماه اکتبر انتظارها همین بود. 2% نسبت به دیروز بالا، هفته خوبی بوده، 4% مثبت. و اگه یادتون باشه تو تحلیل ها همیشه خوندیم که بیت کوین اگر بالای $28,100 باشه فوق العاده است. راه برای رفتن به سمت $30,000 هموار میشه اگر بیت کوین اینجاها باشه که الان هم هست. حالا این فیک نیوزه یا هر چیزی باعث شده دلیلش کاری نداریم، مهم اینه که بالای $28,100. بقیه ارزها جالبه که یه جوری رکود داشتن، مثلا اتریوم تغییر خاصی نکرده، هولوش بیت کوین بوده خبرها و همچنان روی $1,500 و یادتون هست دیروز هم صحبت کردیم سولانا بود که رشد خوبی داشت و خبرهای مثبت هم داشتیم و حالا توی یه تحلیل راجع به سولانا $27 هم صحبت کرده بود. و اما برسیم به اتفاقی که شاید میتونم بگم توی چندین ساله ندیده بودم. چنین رشد بزرگی در زمانی کم، اونم در بازار خرسی. ما داشتیم فیک نیوز هایی که روی بازار تاثیر داشتن، ولی اینقدر تاثیر زیاد که بیت کوین رو از 27 به $30,000 ببره که تقریبا 10% رشد. حالا در محدوده $28,000 هم باقی بمونه. این اتفاق نادریه. میگم قبلا بوده فیک نیوز هایی که پامپ کرده بیت کوین، حالا 1% 2%، ولی نه بیشتر از 5% که میتونم بگم یه اتفاق خیلی عجیب و غریبی بود توی بازار. به هر حال افتاد. جریانم چی بود؟ وبسایت خبری کوین تلگراف که از معروف ترین وبسایت هاست و کلا اعتبار داره به اینکه خیلی سریع خبرها رو نه فقط در حد یه تیتر بلکه یک مقاله براش مینویسه و منتشر میکنه. گفتش که اسپات بیت کوین ETF ها تایید شدن. فقط همین خبر فیک باعث شد که بیت کوین انقدر رشد بکنه و همه جا هیجانی بشن، سرمایه‌گذارها، خریدارها، تریدرها. و امروز معذرت خواهیشون رو داریم. گفتن معذرت می‌خوایم به خاطر اتفاقی که افتاده. این صرفا یک خبری بوده که در توییتر پستش کردیم و آن وریفاید بوده. خب خبرگزاری‌ها یه موقع‌هایی خبرهایی که وریفاید نشده، تایید نشده رو میتونن پست بکنن. اینم ویدیویی بود که یکی از سرمقاله نویس‌هاشون صحبت کرد، راجبش گفته بود که حالا ما برای اینکه یک وظیفه‌ای داریم مبنی بر اینکه خیلی سریع خبرها رو بذاریم اومدیم اینو پستش کردیم، ولی خب وریفاید نبوده و این اصلا اتفاق خاصی نیست و در دنیای خبرگزاری هم میفته. یه همچین صحبت‌هایی کرده این حالا یکی از سرمقاله نویس‌های وبسایت خبری کوین تلگراف. اما انتقادها زیاده. گفتن شما $100 میلیون رو نابود کردید، چون که خیلی ها حالا لانگ بستن یا هر چیزی باعث شده که پول از دست بدن. و بزرگترین انتقاد همینه که کلی آدم لیکوید شدن به خاطر این خبر غلط و خیلی هم گفتن که باید اخراج بشن کسانی که باعث همچین افتضاحی شدن توی حالا سایت کوین تلگراف. ولی حالا نظرات مختلف و سناریوی مختلف همچنان بیرون میاد. مثلا خیلی گفتن که نه فیک نبوده، یعنی اینطوری نبوده که اشتباهی پیش بیاد، به عمد این کارو کردن و مارکت مانیپولیشن انجام دادن، دستکاری در مارکت در واقع انجام دادن. اونم اینطوری که اومدن $75 میلیون در کوین بیس دیروز، درست قبل از این خبر فیک در کوین تلگراف خرید شده و احتمالاً خب بعدش فروختنش خیلی سریع. یه ترید حسابی داشتن دیگه. اگر بگیم درست قبل اون خبر خریده باشن و بعدش فروخته باشن، حداقل 6% سود کردن که برای $75 میلیون کلی پول میشه. یعنی یک ترید اینجوری توی کوین بیس شاید انجام شده. اتهام‌ها خلاصه زیاده برای کوین تلگراف. این میتونه براش دردسر داشته باشه. به همین راحتی هم نیست که یک وبسایت جهانی بیاد یه حرفی بزنه و بعد بگه که حالا اشتباه پیش اومد. البته این تنها سناریو نیست. یه خبر دیگه هم داریم، این که آدرس متعلق به ویتالیک $14
میلیون دلار USDC 4 روز پیش از کانرو دریافت کرده و به جمنای و کوین بیس اینا رو برده. خیلی‌ها میگن که ممکنه 14-15 میلیون دلار رو ویتالیک همه رو تبدیل به بیت کوین کرده باشه، این باعث شده باشه یه رشد مثبتی روی بیت کوین شروع شده باشه. حالا همزمان با اون خبره چیزی که هست اینه که عدد خیلی بالایی نیست که بخواد همچین موجی ایجاد بکنه و اون آدمی هم که دارن بهش میگن این ویتالیک اهل این کارا نیست، اصلا اهل سود شخصی نیست. اون میلیاردها دلار اتریوم داره و اصلا نمیفروشه ازشون، هیچ کاری نمیکنه با ارزها و پولایی که داره. در واقع این یک سناریوی یه جورایی بعید باشه، ولی به هر حال میگم این یکی دو تا دلیل رو باعث این پامپ بیت کوین میبینن. هرچه بود واقعی فیک یا یه هیجانی از سمت بایرها باعث شد که ما به این سمت بریم. به هر حال مهم اینه ما بالای 28000 دلاریم و گلاس نوت گفته که این سطح یک سطح خیلی مهم برای شروع بولران بیت کوینه که آروم آروم بره به سمت قیمت‌های بالاتر و می‌بینید که الان با وجود اینکه این خبر تب و تابش کم شده، بیت کوین همچنان این بالا رو حفظ کرده. این یک نشانه قدرت حمایت‌های بیت کوینه که اتفاق خوب و مثبتیه. بگذارید برسیم یه چند تا خبر آلت کوینی براتون بخونم. یکی از تیلور سویفت هست که مثل اینکه گفته بودن بلیط‌های این خواننده رو میشه از طریق بیت کوین، دوج و شیب خرید کرد. که انتخابش دوج و شیبه به نوع خودش جالبه، از دوج کمتر خبر داشتیم توی مدت. برای همین یه تحلیلم براتون بخونم برای طرفدارانش، اینکه لول 6 سنتی که الان دوج کوین در اون محدوده هست یکی از کمترین لول های این ارز هست که خیلی جذابه برای خریدارا و اصلا هم نشون دهنده کف قیمتیشه، چون RSIش هم همین قضیه رو تایید میکنه. این جریان یعنی RSI به محدوده‌ای که دوج داره در اون نوسان میکنه سیگنال به ما میده که فشار فروش کم شده و داره کم میشه و اگر خریدارا بتونن یه مقداری فشار خرید ایجاد بکنن ما میتونیم به 7 و 8 سنت خیلی راحت برای این ارز برسیم. اینم بحث دوج کوینمون. برسیم خبر پراکنده داریم از XRP ریپل که قراره به عنوان یک روش پرداخت برای روبلوکس انتخاب بشه در بازی ها و کلا خریدهای درون گیمی. اصل خبر اینجاست، در بیت پی خبر رو دادن، گفتن که حالا میان XRP رو از طریق بیت پی میپذیرن برای اینکه بتونن حالا کاربرها داخل گیم خریداشون رو انجام بدن. اینکه XRP انتخابشون رو قطعا یه خبر مثبت برای کامیونیتی XRP هست. و در انتها برسیم به مقایسه چارت و انتظاراتی که از بازار داریم. دیروز یه چارت جالبی آوردم از مقایسه با 2018 و 2023 و الان از 2020 اون مارکت کرش معروف یادتونه دیگه، کووید که اومد و خبرها پیچید که همه گنده های وال استریت دارن میفروشن سهام هاشون رو و ارزهای دیجیتالشون رو. ما یک سقوط بزرگ داشتیم و بیت کوین اومد روی محدوده 3000 دلار اونجاها، ولی بعد خیلی آروم جوری که شاید خیلی حس نکردن بیت کوین داره رشد میکنه رفتیم و بعدش هم یه سال بعد به مرز 70000 دلار رسیدیم. این اتفاق همینجا شبیهش داره میفته، اینکه بیت کوین طولانی مدته که در رکود و نزول بازار خرسیه. یک کرش داشتیم تابستون به خاطر بحث صرافی FTX، البته تابستون که نه آبان ماه بود پارسال فکر میکنم همون حدودها که ما اومدیم اینجا رسیدیم و الان بازار داره ریکاور میکنه، اما خب خیلی‌ها نمیبینن چون این ریکاوری خیلی آهسته است و ببینید ما صعود داشتیم تقریبا 2 برابر شده قیمت بیت کوین از اون زمان تا الان طی این یک سال و چیزی هم که به هاوینگ نداریم. مرسی که تا اینجا همراه من بودید توی این آپدیت خبری. لایک یادتون نره برای حمایت. ویدیوی بعدی منتظرتون هستم.